سلام آقا، ما 3 روز غذا نخوردیم. رفتم تو یوتیوب یه چیزی دیدم، یه ویدیویی دیدم، طرف داشتش میگفت فستینگ و نمیدونم روزه‌داری متناوب و این اگه 3 روز غذا نخوری این میشه اون میشه. واسم خیلی جالب شد. منم رفتم تحتیشو در آوردم. از اون جایی که هر چیزی رو که باهاش آشنا میشم یا برام خیلی جالبه میرم تا تهش رو سوراخ میکنم و برمیگردم ببینم مثلا داستان واقعا چجوریه، این چیزی که مثلا این طرف داره توی ویدیو میگه واقعیت داره یا نه. و به این نتیجه رسیدم که واقعا این قضیه وجود داره و مصمم شدم که حتما این کار رو انجام بدم. حالا توی ادامه این ویدیو که به صورت مستندم هست، یعنی دقیقاً از خودم فیلم گرفتم که مثلا شب اول چه حس و حالی دارم یا مثلا شب دوم چه جوریه، روز سوم مثلا چه جوریم، دقیقاً اینو به صورت مستندطور فیلم گرفتم از خودم و میتونیم با هم دیگه ببینیم که خیلی جالب شده این داستان. حالا توی ادامه این ویدیو با هم دیگه هم این داستانا رو میبینیم، یعنی این 3 روز منو میبینیم، همینم که من به صورت علمی تا جایی که متوجه شدم و تحقیق کردم براتون توضیح میدم که داستان از چه قراره. از اونجایی که توی همه ادیان و مذاهب گفتن که آقا روزه بگیرید یا مثلا 3 روز غذا نخورید یا 3 روز مثلا گوشت نخورید، فلان قد مثلا آب نخورید و اینا. خب توی دین اسلام هم از اونجایی که میدونید میگن که از زمان اذان صبح تا اذان مغرب مثلا نخورید. این تقریبا 14-15 ساعت میشه دیگه که شما هیچی نخورید. ولی این که بدن بهش آب نرسه از لحاظ علمی ثابت شده که این خوب نیست و بدن همیشه باید هیدراته باشه. اما این داستانی که من تجربه کردم این فستینگ آب هستش، یعنی تو این 3 روز فقط شما میتونی آب بخوری ولی غذا نمیخوری و اگر مثلا فشارت افتاد میتونی یه ذره نمکم بخوری. توی 12 ساعت اول بدن شروع میکنه به تولید هورمون رشد و توی 16 ساعت بدن وارد کیتوز میشه و هورمون کیتون تولید میکنه. مغز کلاً عاشق هورمون کیتونه، باعث میشه که مغز یه حالت شارپی پیدا بکنه. بدن شروع میکنه به از بین بردن سلولایی که مشکل دارن یا خیلی پیرن یا مستعد به سرطانی شدنن. بدن میاد اینا رو میشناسه و اونا رو از بین میبره و توی 16 ساعتی که اول هستش، یعنی اون 16 ساعت اول بدن از اونجایی که قند واردش نشده، یعنی قند و گلیکوژن رو نمیتونه بسوزونه، میاد چی کار میکنه؟ میاد میره از چربیای بدنمون ور میداره. خیلی چیز باحالیه. یعنی من وقتی که این چیزها رو در موردش تحقیق کردم اصلا باورم نمیشد که بدن ما اینقدر هوشمند و خفنه که توی این چند ساعتی که مثلا 16 ساعت اول که ما هیچی نمیخوریم خودش وارد عمل میشه و چجوری مثلا نمیاد آسیب بزنه به خودش، میاد یه کاری میکنه که برای خودش فوق العاده مفیده. ما اومدیم چیکار کردیم؟ ما اومدیم تعداد وعده های غذاییمون رو انقدر زیاد کردیم که این بدن این هورمون کیتون رو دیگه نمیتونه تولید بکنه. با چی؟ با خوردن کربوهیدرات و نون سفید و برنج و اینجور داستانا باعث شدیم که بدن اون کاری که میلیون ها سال داشته انجام میداده به صورت عادی حالا دیگه نمیکنه این کارو. این موضوع خورده شدن، شکستن سلولای پیر و مستعد به سرطانی شدن اسمش اتافاژی هستش و در مورد این اتافاژی خیلی مقاله های زیادی هست که توصیه میکنم حتما بخونید اگر خیلی دوست داشته باشید در مورد این داستان اطلاعات بیشتر رو در واقع کامل تر داشته باشید. لینک هاشو توی دیسکریپشن میذارم، برید اونجا میتونید پیدا بکنید و بخونید. حالا بریم ببینیم روز اول من چجوری بود. امروز اولین روز رژیم 3 روزه منه. الان تقریبا ساعت 2 ظهره، روز شنبه. به نظر میاد
خیلی حس خوبیه. آخرین وعده غذایی که خوردم دیشب ساعت 7 شب بود. یه پیش دستی برنج با یه ذره گوشت و تا الان زیاد حس گشنگی ندارم و اینکه خیلی حس خوبیه به نظرم. امیدوارم که تا آخرش بتونم ادامه بدم تا ببینیم چی میشه. حالا از لحظه های دیگه هم از روزهای دیگه هم میذارم. این هوا فوق العاده است امروز. یه هوای مثل بهشت، البته خنکه ولی به دلیل وجود آفتاب گرمه. روز اول سخت ترینه به نظر من، روز اول و یه مقداری هم از روز دوم، یعنی 2/3 تقریبا از روز دومم تقریبا برای من خیلی سخت بود. الان تقریبا ساعت 11:30 شب روز اول از این در واقع 3 روز. یه مقداری احساس میکنم فشارم بعضی وقتا میفته ولی نمک خیلی کمک میکنه به خاطر اون الکترولیت هایی که داره و اینکه یه ذره احساس کم توانی توی عضله ها دارم. احتمالا فردا خیلی شدیدتر میشه ولی ادامه میدم. همونجوری که دیدیم من یه مقداری بیحال شده بودم چون یه دفعه این کار رو کرده بودم، یعنی بدن یه جورایی شوک شده بود. اکثرا کسایی که تو این کار خیلی مهارت زیادی دارن و تجربه بالایی دارن میگن که یواش یواش وارد این روزه 3 روزه بشیم. چجوری؟ اینی که مثلا توی اول ماه مثلا یه روز غذا نخوریم بعد مثلا غذا بخوریم، بعد همینجوری این یه روز رو مثلا بکنیمش 2 روز، بعد همینجوری که بیایم جلوتر بعد از 1 ماه دیگه بدن یه مقداری عادی میشه واسش این داستان غذا نخوردن و قبول کردن 3 روز غذا نخوردن براش خیلی راحت‌تر و ساده تره. ولی خب من یک کاره پریدم وسط داستان که گفتم من میخوام هر جوری هستش اینو تجربه بکنم چون خیلی برام جالب و هیجان انگیزه و به خاطر همون بود که یه مقداری من بیحال شدم. حالا بریم روز دوممو ببینیم که چی جوری بود و چی تجربه کردم. امروز روز دوم رژیم من هست و حس بیحالی دارم. عضلاتم احساس میکنم اون عملکرد خوبیه که باید داشته باشه رو ندارن ولی ادامه میدم دیگه، ادامه میدم و اینکه یه ذره بالای سرم درد میگیره، احتمالاً به خاطر املاح بدنم که کم شده ولی نمک میخورم با آب، امیدوارم بهتر شه شرایط. امروز احتمالاً سخت‌ترین روزشه تو این 3 روز و فردا شرایط بهتر میشه ولی خوشبختانه آخر هفته است و هیچ کار خاصی ندارم بخوام انجام بدم. تایم زیادی هم نسبتاً دارم میخوابم. الان ساعت تقریبا 10:30 شب روز دوم از رژیم. یه مقداری بالای سرم هنوز درد دارم ولی ادامه میدم. فردا ساعت 7 شب دیگه تمومه این 3 روز و اینکه حسی که دارم اینه که ذره احساس میکنم تپش قلبمو بیشتر حس میکنم، انگار قلبم محکم‌تر داره میزنه و اینکه ادرارم هم بوش یه مقداری تغییر کرده. به نظر میاد که یه حالت عادی داره چون من از ملاتون استفاده میکنم. این باعث میشه که بعد از یه مدتی استفاده توی مجاری ادرار ایجاد عفونت میشه ولی به نظرم همه چی عادیه و اینکه همینطور شکمم خیلی رفته تو. همون جوری که دیدیم روز دومم تقریبا بیحال بودم و اینکه
یه مقداری اون انرژی که باید می‌داشتم و نداشتم. یه سریا میگن تو طول این 3 روزی که شما فستینگ هستی، اگر فعالیت بدنی داشته باشی، این هورمون رشد تولید شدنش تو بدن خیلی سرعت بیشتر و مقدار بیشتری تولید میکنه و توی 48 ساعتی که در واقع شما غذا نمیخوری، این عدد به 500% میرسه. یعنی یه عدد فوق‌العاده بالا و غیر قابل تصوری که شما با هیچ کاری نمیتونی به این عدد توی بدن خودت برسی. در واقع بدن داره گردگیری میکنه دیگه، انگار که یه دکمه ریست فکتوری هست و این دکمه رو فشار میدید و کل بدن انگار که برمیگرده به حالت اول کارخونه. توی بدن وقتی که این هورمون کیتون تولید میشه، این باعث میشه که التهابای مغزی از بین برن و این فوق‌العاده است واسه مغز. یعنی یکی از دلایلی که خیلی مغز عاشق این هورمون کیتونه همینه. حالا بریم ببینیم روز 3 من چطور بود. الان ساعت 7 شب و 3 روز در واقع رژیم من تموم شد. امروز صبح خیلی جالب بود. من زیاد احساس گرسنگی نمی کردم و اینکه سردردم هم خوب بود، یعنی اصلا هیچ سردردی نداشتم. خیلی جالب بود. احساس میکنم انگار مغز این داستان گشنگی رو دیگه فراموش میکنه وقتی که دوره دیگه میگذره، ولی کلا حس سبکی خیلی عالی دارم. الان هم که فضا رو درست کردیم و باید برم بخورم. جالبه که من فکر میکردم واقعا 3 روز سخت‌ترین روزه، ولی در واقع روز اول و روز دوم سخت‌ترین بود. چیزی که بعد از این 3 روز من تجربه کردم این بود که قدرت بیناییم خیلی قوی‌تر انگار شده بود، انگار شارپ‌تر می‌دیدم، انگار که رنگا برام خیلی پررنگ‌تر بودن یا صداها رو خیلی بهتر میشنیدم، همینطور بوها رو خیلی عمیق‌تر و خیلی بیشتر حس می‌کردم. این نشون میده که اون چیزایی که توی بدن هست، اون احساسایی که ما توی بدن مثل حس مثلا بینایی، چشایی، بویایی، اینا در اثر این 3 روز غذا نخوردنه قوی تر میشه. انگار بدن داره بهت میگه که آقا مثلا این کار خیلی کار خوبیه و پاداشش هم اینه که حالا داری قوی تر میشه. یعنی بینایی، چشایی، بویایی، اینا داره هی حسات قوی تر میشه و این خیلی برای من جالب بود. و در نهایت میتونم بگم که تجربه فوق‌العاده عالی و خیلی باحالی بود و حتما بهتون توصیه میکنم که این فستینگ 3 روزه رو تجربه بکنید. خانوما اکثرا یا دختر خانوما اکثرا دنبال اینن که سایز کم بکنن یا وزنشون کم بشه، ولی به نظر من این کاری که من انجام دادم، یعنی از طریق این مسیر که شما در واقع میرید جلو و اینو تجربه میکنید، انگار که یه هدیه‌ایه که به بدنتون دادید. یعنی واقعا به قول استاد بهرام مژیری، این شکم بیهنر پیچ پیچ چه هست؟ خورش قرمه سبزی، بادمجون، چیچی فلان، اینها نون سنگک و بندوبسات اونقدر میخوره که به اینجاش میرسه. به این بدن باید استراحت بدیم و اینکه اذیتش نکنیم با خیلی غذا خوردن. حالا شما تصور بکنید اونایی که فست فود میخورن یا غذاهای ناسالم، اونا دیگه ببینید چه بلایی دارن سر خودشون میارن و سر بدنشون. و به نظر من با ارزش ترین چیزی که ما توی زندگی داریم سلامتیه. امیدوارم که هیچ وقت کارتون به بیمارستان نکشه، چون من خودم یه مدت خیلی طولانی به خاطر تصادف توی بیمارستان بودم و دردای خیلی زیادی رو تجربه کردم به خاطر اینکه سلامتی من دچار مشکل شده بود و میدونم که سلامتی بدن
با ارزش ترین چیزیه که ما داریم و چقدر خوبه که مراقبش باشیم و بهش اهمیت بدیم و بهش فکر بکنیم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. من سعی کردم خیلی طولانی نشه، خیلی تیتروار صحبت کردم. اگر واقعا علاقه دارید نسبت به این موضوعی که توی این ویدیو مطرح شد، توی دیسکریپشن لینک هایی که مربوط به اون مقالات علمی و اون ریسرچ هایی که شده در مورد این موضوع رو براتون میذارم. حتما برید یه سری بزنید و نظراتتون رو برای من کامنت بکنید. این کامنت های شما خیلی به من انرژی و دلگرمی میده و باعث میشه که من این ویدیوها رو با انرژی بیشتری تولید بکنم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. اگر دوست داشتید لایک کنید، اگر تازه وارد این کانال یوتیوبی شدید سابسکرایب کنید و اگر زنگوله کنارش هم بزنید میتونید جزو اولین نفراتی باشید که به محض اینکه من ویدیویی میذارم ویدیوهای منو تماشا کنید. امیدوارم همیشه تنتون سالم باشه و لبتون خندون.